ریاست کارهای داخلی ولایت ختلان روز 27 ایون سال 2024 از حبس یک راننده اوپل و جزای مأموری والدین سه مسافران نابالغ برای ویران نمودن ترتیبات جمعیتی خبر داد. گفته می شود که راننده اوپل در شهر کولاب سه نورس را در باردان ماشین سوار کرده است. بنا به اطلاع میلیسیا، یک کاربر با ارسال نوار به سروقه الکترونی ریاست کارهای داخلی ولایت ختلان از مقامات میلیسیا خواسته است که نسبت به راننده ماشین تمغه اوپل استرا چاره‌های دخلدار قانونی اندیشیده شود. مراجعت کننده خبر داده است که راننده اوپل سه مسافر نابالغ را در بagaژنیک یا باردون ماشین سوار کرده هنگام حرکت در حدود شهر کولاب طلبات قاعده‌های حرکت در راه از قبیل سبقت نادرست و اطاعت نکردن به طلبات چراغک راهنما، همچنین با آواز بلند ترتیبات جمعیتی را دغلانه ویران نمودند. میلیسیا گفت در نتیجه سنجش فوری نوار مذکور معاین کرده شد که راننده افت-ماشین تمغه اوپل استرا شهروند نیازوف جهانگیر سال 1994 استقامت کننده شهر کولاب محله تماشاتپه بوده به مسافرکشانی مشغول می باشد. خود جهانگیر نیازوف و دیگر اشتراکچیان حادثه برای شرح حادثه دسترس نیستند، ولی بنا به فریضه میلیسیا شب 25 میون سال 2024 نیازوف هنگام مشغول شده به مسافرکشانی با سبب پر بودن جایهای نشست افت-ماشین سه پسر نابالغ را در باردون ماشین سوار کرده به صورت بلند حرکت کرده است و در نتیجه به حیات نابالغان خطر جدی به بار آورده است. وابسته حالت مذکور نسبت به راننده پروتکل حقوق ویرانکنی مأموری ترتیب داده شده. از جانب دادگاه شهر کولاب نسبتش جزا در نمود حبس مأموری به مدت 5 شبانه روز تعیین کرده شد. همچنین نسبت به والدین سه نابالغ طبق طلبات ماده 90 کودکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان پروتکل های حقوق ویرانکنی مأموری ترتیب داده شده برای بررسی به دادگاه ارسال گردید. با آنها برای خنق نظری در تربیت فرزند جریمه تعدید می کند. ریاست کارهای داخلی ولایت ختلان به شهروندان مخصوصا به نفری که خود را بی‌طرف نگرفته با مقصد پیشگیری قانون شکنی حالت مذکور را به نوار گرفته طریق سروقه الکترونی به میلیسیا ارسال کرد، اظهار سپاس و همزمان از دیگر شهروندان نیز خواسته است که با مقصد تأمین ترتیبات و ولایت قانون با مقامات میلیسیا همکاری کنند.